هم لحظه‌ای که آقای رئیسی رو زدن که نظریات مختلف بود که چی بود، من از همون لحظه گفتم این کار اسرائیل بود و داره خلاصه چی میکنه که زمینه سازی میکنه که ببین چون حالا علتش چی بود. علتش این بود که من تو تماسی که حالا لبنان و حزب الله و اینا داشتم، حزب الله و اسرائیل خب با هم درگیر بودن، روش‌های همدیگر هم میشناختن. یه وسیله‌ای، یه نحوه برخوردی اینا داشتن، بهش میگفتن ارسال پیام در صحنه عمل. وقتی میخواستن به هم پیام بدن، خیلی وقتا که میخواستن پیام بدن از طریق واسطه یا شفاهی یا چی اینا، ولی بعضی وقتا هم چیز که نبود در صحنه، یعنی یه عملیات انجام میدادن که میفهمیدن طرف مقابل